ترلان ترلان کجایی تو؟ ترلان چند بار باید بهت بگم وقتی میام باید همه ای کاراتو بذاری کنار، چون اول از همه میخوام صورتتو ببینم، ولی از آزار دادنم لذت میبری. آخه چرا اینجوری دختر؟ اوه امروز تصمیم گرفتی منو به قتل برسونی؟ علت این محبتتو میشه بفهمم؟ باشه کنار این همه ناراحتی یه لبخندم بزن دیگه. ترلان چی شده؟ داداشت به بیادبی کرد. آبجی سلمان به جایی که دعواش کنه طرفداریشو کرد. باشه بیا بشین، بیا عزیزم. تو هیچی نمیخوای بگی؟ حتما تو هم یه کاری کردی دیگه. کمال الکی چیزی نمیگه. قضیه چی بوده؟ همین که گفتم. اون بهم بیادبی کرد، همیشه همین کارو میکنه. اون خیلی بهت احترام میذاشت، تو الکی سر به سرش میذاشتی. یعنی نمیخوای بهش چیزی بگی؟ میدونی مشکل کجاست؟ دوتاتون اخلاقاتون یه مدله. الان چی بگم؟ برو دهنشو خورد کن. مگه قبلا حرف نزدم؟ هر روز داد و بیداد میکردیم، آخرش رفت شرکت. میری بهش یه چیزی بگی یا نه؟ افضل